سلام و درود خدمت شما عزیزان. با تأسف باز هم خبرهای هندوگین و متاثر کننده. یک مرد افغان در آلمان همسرش را با چاقو به قتل رسانده و به افغانستان فرار نموده است. رسانه های آلمانی گزارش دادهند که یک زوج افغان از روز سه شنبه هفته گذشته از شهر منشن آلمان ناپدید شده اند. بر اساس گزارش روزنامه بلید آلمان، عبدالمحمود توخی و خانمش بنفشه مسکینیار روز سه شنبه هفته گذشته به نزدیکانش گفته بودند که برای خرید به بازار می روند. اما از آن زمان تا اکنون این زوج جوان افغان از شهر مونیخ آلمان مفقود شده اند. در این گزارش آمده است که آقای توخی 41 سال و خانمش بنفشه مسکینیار 34 سال سن دارند. گزارش افزود که نزدیکان این زوج جوان به دلیل مفقود شدن آنان با پلیس تماس گرفتند. در ابتدا جستجوی پلیس در آپارتمان ناموفق بود، اما بار دوم لکه های خون را پیدا کردند و در دفعه سوم موفق شدند تا جسد بنفشه را از زیر تخت خواب کودکانش کشف نمایند. گفته شده است که بنفشه ذریع چاقو کشته شده است. این مرد که از 10 سال بدین سو در آلمان زندگی میکرد، در همان روز قتل در استادگاه مرکزی ریل شهر مونشن دیده شده است. به گفته پلیس، فرد مظنون یک شهروند افغانستان است که احتمالاً از آلمان به ایتالیا رفته و از آنجا به زادگاهش افغانستان فرار کرده است. پلیس میگوید علت دریافتن جسد این بوده که ابتدا زن قتل وجود نداشته و بعد از اینکه این زن ناپدید شده ثبت شده است. ماموران پلیس به این خانه سر زدند. بعد آنها جستجو برای یافتن آثار از وی و لکه های خون را آغاز کردند. تحقیقات جدی در روز جمعه آغاز شد. بنفشه مسکینیار مادر دو فرزند 3 ساله و 7 ساله بوده است. کودکان وی فعلا تحت مراقبت اقارب زن مقتول قرار دارد. اما تا هنوز دلیل اصلی این قتل نامعلوم است. شما دوستان هم می توانید نظریات خود را با ما شریک بکنید. تا برنامه های بعدی خود